یک شاخ گل، برنامه شماره 197. مرا به یاد تو ایام عمر پیروز است، مرا به یاد تو ایام عمر پیروز است، که با خیال تو روزم همیشه نوروز است. ز آفتاب جمالت شکفتم، که مرا چو جلوه تو نباشد شب است اگر روز است. ز آفتاب جمالت شکفتم، که مرا چو جلوه تو نباشد شب است اگر روز است. بیا به فصل گل و عید و عشق و دور بهار، ببین که همدم من آه خانمان سوز است. بهار و می طرب افزا شد از طلیعه گل، بهار و می طرب افزا شد از طلیعه گل، ز عشق گل دل بلبل چو لاله پرسوز است. ابیاتی که توأم با آهنگ سگاه اثر شیدا شنیدید، از بانوی سخنور که در آغاز سور و سپس به کلمه مریم که نام اوست تخلص جسته و به مریم ساوجی مشهور گردیده است. مریم ساوجی علاوه بر طبع موزون قلمی روان دارد و تاکنون کتاب‌هایی به نام دختر راه، فرشته، حقوق زنان در اقوام و ادیان و اختلاف زن و مرد در اسلام منتشر نموده است. مریم با آنکه در سبک نو طبع آزمایی کرده، مع ذالک پیرو طریقه استادان قدیم است
و به سزا میتوان گفت تراویده های وی به سبک قدیم به مراتب از آنچه شعر نو مینامند دلپذیرتر است. تو ای دل محبت نور خدایی، تو ای دل محبت نور خدایی، تو کان عشقی و مهد صفایی، تو مرآت صفای ذوالجلالی، تو جولانگاه عشق لایزالی. که او محراب دل را با صفا داشت.
پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد. شاخ گلی که نثار شد شماره 197 بود که با شرکت خانم پروین و آقای کسایی تنظیم گردیده. گوینده روشنک.